به نام خالق هستی. اثر مرکب، فصل سوم، پارت اول. عادتها. معلمی فرزانه که همراه یکی از شاگردانش در جنگلی قدم میزد، جلوی یک نهال کوچکی ایستاد. معلم نهال کوچکی را که تازه از زمین روییده بود نشان داد و به شاگردش گفت آن نهال را از زمین بیرون بکش. پسرک جوان آن را با انگشتانش راحت بیرون کشید. بعد معلم به نهالی که کمی محکمتر بود اشاره کرد. به نظر می رسید و ارتفاعش تا زانوهای پسرک بود. اشاره کرد و گفت حالا این یکی را بیرون بکش. پسرک با کمی تلاش آن نهال را هم از ریشه بیرون کشید. معلم گفت حالا نوبت این یکی است و با سرش به درخچه کاملا رشد یافته و سرسبزی که هم قد خود پسرک بود اشاره کرد. پسرک با تلاش زیاد و با تمام قدرتش و در ضمن استفاده از سنگ و چوب برای اهرم کردن زیر ریشه های آن درخچه بالاخره موفق شد و آن را بیرون کشید. بعد معلم گفت حالا دوست دارم این یکی را از زمین بیرون بکشی. پسرک جوان نگاه معلمش را دنبال کرد و متوجه درخت بلوط تنومند و بسیار بلندی شد که به سختی می توانست نوکش را ببیند. از آنجایی که تلاش و تقلای زیادش در بیرون کشیدن نهالها به مراتب کوچکتر قبلی را درک کرده بود، خیلی ساده به معلمش جواب داد متاسفم، از پس این یکی بر نمی آیم. معلم گفت پسرم، تو همین الان قدرتی را که عادتها روی زندگیت خواهند داشت نشان دادی. هرچه این عادتها قدیمی تر باشند بزرگتر می شوند. ریشه هایشان عمیق تر می شود و سخت‌تر از ریشه بیرون می آیند. بعضی از آنها خیلی بزرگ می شوند و ریشه های خیلی عمیقی پیدا می کنند، طوری که حتی جرأت نمی کنی برای از بین بردنشان تلاش کنی. مخلوقات عادت. ارسطو نوشته است ما همانی هستیم که مکرر انجام می دهیم. دیکشنری مریام وبستر واژه عادت را اینگونه تعریف کرده است: یک رفتار اکتسابی که تقریباً یا کاملاً غیر ارادی شده است. داستان جالبی وجود دارد درباره مردی که به سرعت و 4 نعل با اسبش میتاخت. اینطور به نظر می رسید که جای بسیار مهمی می رفت. مردی که کنار جاده ایستاده بود فریاد زد کجا می روی؟ مرد اسب سوار جواب داد نمیدانم، از اسب بپرس. این داستان زندگی خیلی از مردم است. آنها سوار بر اسب عادتهایشان میتازند بدون اینکه بدانند کجا میروند. وقت آن رسیده است که کنترل افسار را به دست بگیرید و زندگیتان را در مسیر رسیدن به جایی قرار دهید که واقعاً میخواهید آنجا بروید. اگر با استفاده از خلبان خودکار زندگی می کنید و اجازه می دهید که عادتهایتان شما را اداره کنند، می خواهم که دلیلش را بدانید و خودتان را از این دام رها کنید. به هر حال شما از همراهی من برخوردارید. مطالعات روانشناسی نشان دادند که 95% از همه چیزهایی که احساس می‌کنیم، فکر می‌کنیم، انجام می‌دهیم و به آنها دست پیدا می‌کنیم در نتیجه یک عادت یاد گرفته شده است. ما با غرایز متولد شده ایم و البته بدون هیچ گونه عادتی. ما عادتها را در طول زمان پرورش می دهیم. در دوران کودکی مجموعه‌ای از پاسخهای شرطی را یاد می گیریم که ما را به عکس العمل غیر ارادی بدون فکر کردن در خیلی از موقعیت‌ها سوق می دهند. در زندگی روزمره تان زندگی کردن به صورت خودکار و غیر ارادی خوبی‌های خاص خودش را دارد. اگر مجبور باشید که آگاهانه درباره هر یک از گام‌های هر کار معمولی مثل درست کردن صبحانه، رساندن بچه‌ها به مدرسه، رفتن به محل کار و غیره فکر کنید، زندگیتان از کار می‌افتد. شما احتمالاً دندانهایتان را روزی 2 بار و به صورت خودکار مسواک
حرک میزنید. هیچ بحث فلسفی بزرگی در این کار نیست. شما فقط انجامش میدهید. شما بلافاصله لحظه‌ای که پشتتان صندلی را لمس می‌کند، کمربند ایمنیتان را می‌بندید. هیچ فکر بعدی وجود ندارد. عادتها و رویه‌های ما اجازه می‌دهند که کمترین انرژی آگاهانه را برای انجام کارهای روزمره‌مان استفاده کنیم. آنها کمک می‌کنند عاقل باشیم و ما را قادر می‌سازند که خیلی از موقعیت‌ها را از لحاظ منطقی و عقلانی خوب اداره کنیم و از آنجایی که مجبور نیستیم درباره این کارهای معمولی و پیش پا افتاده فکر کنیم، می توانیم انرژی ذهنیمان را روی افکار و مطالب خلاقانه تر و غنی تر متمرکز کنیم. عادتها می توانند مفید باشند، البته تا وقتی که عادتهای خوبی باشند. به همین سادگی. اگر تغذیه سالم و درستی داشته باشید، احتمالاً در مورد چیزهایی که می‌خرید و غذاهایی که در رستوران سفارش می‌دهید، عادتهای سالمی ساخته اید. اگر وزن مناسب و اندام خوبی دارید، احتمالاً به این خاطر است که منظم ورزش می‌کنید. اگر در شغل فروش موفق هستید، احتمالاً به خاطر عادتهای آماده کردن ذهن و صحبتهای درونی مثبتی است که شما را قادر می‌سازند در مقابله با نپذیرفتنها خوشبین باقی بمانید. من تعداد زیادی از معروفترین آدمهای موفق، بزرگترین مدیران عامل و هنرپیشگان مشهور را دیدم و با آنها مصاحبه کردم. می توانم به شما بگویم که همه آنها از یک خصیصه مشترک برخوردارند. همه آنها عادتهای خوب دارند. البته معنیش این نیست که عادتهای بدی نداشته باشند. عادتهای بد دارند ولی تعدادشان زیاد نیست. رویه‌های روزانه ساخته شده بر اساس عادتهای خوب همان تفاوتی است که موفق‌ترها را از دیگران جدا می کند. این منطقی نیست. طبق صحبت‌های قبلیمان می‌دانید که آدم‌های موفق لزوماً باهوشتر یا با استعدادتر از بقیه نیستند، بلکه عادت‌هایشان آنها را در مسیری قرار می‌دهد که آگاهتر، باهوشتر، لایق‌تر، آماده‌تر و با مهارت‌های بهتر شوند. در کودکی پدرم از لری برد به عنوان مثال استفاده می کرد تا به من در مورد عادتها آموزش دهد. لری افسانه‌ای به عنوان یکی از بزرگترین بسکتبالیست های حرفه‌ای شهرت داشت، ولی دلیل شهرت او استعداد ورزشی فوق‌العاده نبود. هیچ کسی لری را در زمین بسکتبال برازنده توصیف نمی کرد. با این حال، با وجود استعداد ورزشی محدودش باعث شد تا تیم بوستون 3 بار قهرمان جهان شود و خودش هم لقب یکی از بهترین بسکتبالیست های تمام دوران را بگیرد. چگونه توانست؟ این افتخارها به خاطر عادتهای لری اتفاق افتادند. تعهد مداوم او برای تمرین کردن و بهتر کردن بازیش. لری یکی از بهترین پرتاب آزاد زننده های تاریخ NBA بود. از کودکی عادتش این بود که هر صبح قبل از رفتن به مدرسه 500 پرتاب آزاد تمرین کند. با چنین نظم و تلاشی لری بیشتر استعدادهای خدادادیش را به وجود آورد و تعدادی از با استعدادترین بازیکنها را در زمین مسابقه شکست داد. مثل لری شما هم می توانید پاسخهای غیر ارادی و ناخودآگاهتان را شرطی کنید تا مثل قهرمانهای حرفه‌ای باشید. این فصل درباره جبران کردن چیزهایی است که در آنها استعداد ندارید، آن هم با نظم، سخت‌کوشی و عادتهای خوب. این فصل درباره تبدیل شدن به مخلوقی از عادتهای قهرمانانه است. با تمرین و تکرار کافی، هر رفتاری چه خوب باشد چه بد در طول زمان غیر ارادی می شود. یعنی ما خیلی از عادتهایمان را ناخودآگاه کسب می کنیم. با الگوگیری از والدینمان، پاسخدهی به پیوندهای محیطی و فرهنگی یا خلق مکانیزم‌های الگوبرداری.
ولی می توانیم آگاهانه تصمیم به تغییر آنها بگیریم. از آنجایی که هر عادتی را که دارید یاد گرفته اید، می توانید آنهایی را که به سودتان نیستند از یاد ببرید. آماده اید؟ با فرار از دام خوشنودی آنی شروع کنید. می دانم که با شیرینی خوردن لاغر نخواهیم شد. می دانیم 3 ساعت تماشای برنامه‌های شبانه تلویزیونی مثل برنامه رقصیدن با ستاره ها و سریال پلیسی باعث می شود که 3 ساعت وقت کمتر برای خواندن یک کتاب خوب یا گوش دادن به یک فایل صوتی فوق‌العاده داشته باشیم. می دانم که صرفاً خریدن بهترین کفش‌های پیاده روی ما را برای 2 ماراتن آماده نمی کند. ما موجوداتی منطقی هستیم. حداقل این چیزی است که به خودمان میگوییم. پس چرا به طرزی غیر منطقی اسیر خیلی از عادتهای بد هستیم؟ دلیلش این است که نیاز ما به داشتن خوشنودی آنی میتواند ما را به انفعالی ترین و بیفکرترین موجود جهان تبدیل کند. اگر یک گاز از یک ساندویچ بزرگ بزنید و بلا فاصله به خاطر یک حمله قلبی قفسه سینه‌تان را بگیرید و روی زمین بیفتید، امکان ندارد که برای گاز دوم اقدام کنید. اگر پک بعدیتان از سیگار باعث شود که صورتتان مثل صورت یک پیرمرد 85 ساله شود، احتمالاً دیگر پک بعدی را به سیگار نمیزنید. اگر موفق نشوید 10مین تماس امروز را بگیرید و ناگهان به سرعت اخراج یا ورشکسته شوید، دیگر برداشتن تلفن و تماس گرفتن واقعاً غیر عاقلانه خواهد بود. و اگر اولین چنگال پر از کیک بیدرنگ 50 پوند به وزن شما اضافه کند، گفتن جمله نه متشکرم به دسر کار خیلی راحتی خواهد بود. مشکل اینجاست که نتیجه یا خوشنودی آنی ناشی از عادتهای بد اغلب از چیزی که در ذهن شما درباره عواقب بلند مدت در جریان است بسیار مهمتر به نظر می رسد. در واقع انگار افراط در عادتهای بد هیچ اثر منفی در همین لحظه ندارد. شما دچار حمله قلبی نمی شوید، پوستتان چروکیده نمی شود، در خطر اخراج قرار نمی گیرید و اندامتان چاق نمی شود. ولی معنیش این نیست که اثر مرکب را فعال نکرده اید. وقت آن است که بیدار شوید و درک کنید عادتهایی که در آنها افراط می کنید می توانید زندگیتان را به فاجعه‌ای مکرر تبدیل کند. ناچیزترین اصطلاحات در رویه‌های روزمره‌تان می تواند نتایج را به شکل چشمگیری در زندگیتان عوض کند. باز هم من درباره تغییرهای بزرگ یا اوراق کردن کامل شخصیت، خصوصیات و زندگیتان صحبت نمی کنم. اصلاحات بسیار کوچک و به ظاهر بی اهمیت می توانند در هر چیزی تغییرات اساسی به وجود آورند. بهترین چیزی که برای شفاف ساختن قدرت اصطلاحات کوچک می توانم مثال بزنم این است که هواپیمایی را تصور کنید که از لس آنجلس عازم نیویورک است. اگر نوک هواپیما فقط 1% از مسیر اصلی منحرف شود، وقتی هواپیما از باند فرودگاه لس آنجلس بلند می شود تقریباً یک خطای نامشهود است، ولی در نهایت منجر به حدود 150 مایل انحراف از هدف اصلی خواهد شد و هواپیما جای نیویورک به آلبانی یا دورتر خواهد رسید. این در مورد عادتهای شما هم اتفاق می افتد. یک عادت بد که در همین لحظه خیلی بزرگ به نظر نمی رسد، سرانجام ممکن است شما را مایل‌ها از مسیرتان به سوی هدفها و آن زندگی که آرزویش را دارید دورتر کند.
بیشتر مردم زندگیشان را می‌گذرانند بدون اینکه انرژی آگاهانه زیادی بگذرانند روی کشف آنچه می‌خواهند و آنچه لازم است انجام دهند تا خودشان را به آنجا برسانند. می‌خواهم به شما نشان دهم چگونه اشتیاقتان را شعله‌ور کنید و کمکتان کنم تا قدرت خلاقانه غیرقابل توقفتان را در مسیر آرزوها و رویاهای قلبیتان به کار گیرید. ریشه‌کن کردن عادتهای بدی که مثل درخت بلوطی تنومند رشد کرده اند دشوار و پردردسر خواهد بود. برای انجام این کار به چیزی بزرگتر از حتی با پشتکارترین اراده ها نیاز خواهید داشت. نیروی اراده به تنهایی نمیتواند آن را ریشه‌کن کند. جادویتان را پیدا کنید، نیروی چرایتان را. تصور این که برای تغییر عادتهایتان فقط به اراده احتیاج دارید مثل این است که برای دور نگه داشتن یک خرس خاکستری گرسنه از زنجبیل پیکنیکتان یک دستمال سفره روی آن بگذارید. برای جنگیدن با خرس عادتهای بدتان وسیله قدرتمندتری می‌خواهید. وقتی در سخت کوشی برای رسیدن به هدفهایتان به مشکل می‌خورید، معمولاً باور می‌کنید که اراده لازم را ندارید. من با این موضوع مخالفم. اینکه انتخاب کنیم موفق باشیم کافی نیست. چه چیزی شما را در انتخاب‌های مثبت جدیدی که لازم است داشته باشید پایدار و استوار می‌کند؟ چه چیزی شما را از عقب نشینی کردن به عادتهای بد و بدون فکرتان متوقف خواهد کرد؟ چه چیزی این دفعه را از همه دفعه‌های قبلی که تلاش کردید و شکست خوردید متفاوت خواهد کرد؟ به محض اینکه ذره احساس ناراحتی کردید وسوسه می‌شوید که به رویه قدیمی و راحتتان برگردید. شما قبلا نیروی اراده را امتحان کردید و شکست خوردید. شما ارادهتان را به کار گرفتید و آن عادتها را برای مدتی رها کردید. دفعه قبل فکر می کردید کل اضافه وزنتان را از بین خواهید برد. تصور می کردید که پارسال از پس همه آن تماسهای فروش برخواهید آمد. لطفاً تمام کنید این دیوانگی را و کاری متفاوت انجام دهید. در این صورت است که می توانید نتایج متفاوت و بهتری به دست آورید. نیروی اراده را فراموش کنید. حالا وقت استفاده از نیروی چرایتان است. انتخاب‌های شما فقط زمانی معنی پیدا می کند که آنها را به آرزوها و رویاهایتان ربط دهید. عاقلانه ترین و برانگیزاننده ترین انتخاب‌ها آنهایی هستند که منطبق بر اهداف خود درونی و ارزش‌های والایتان باشند. شما باید چیزی را بخواهید که بدانید چرا آن را می‌خواهید، وگرنه خیلی زود تسلیم می‌شوید. چرای شما چیست؟ اگر می‌خواهید پیشرفتی قابل توجه در زندگیتان به وجود آورید، باید یک دلیل داشته باشید و برای اینکه خودتان را مجبور کنید که بخواهید تغییراتی ضروری به وجود آورید، چرای شما باید چیزی باشد که شما را به صورتی خارق العاده به هیجان آورد و برانگیزد. باید برای سالهای متمادی بخواهید که بلند شوید و تلاش کنید و تلاش کنید و تلاش کنید. بنابراین چه چیزی است که بیشتر از همه شما را به حرکت در می آورد؟ شناسایی چرایتان بسیار مهم و حیاتی است. این چیزی است که شما را به هیجان می آورد و همانی است که مشتعل کننده اشتیاق، سرچشمه جدیت و سوخت مداومت و پافشاریتان است. این موضوع خیلی مهم است و من آن را هسته اصلی اولین کتابم قرار دادم. کتاب بهترین سال عمرتان را رقم بزنید. فرمولی اثبات شده برای رسیدن به اهداف بزرگ. شما باید چرایتان را بدانید. چرا انجام هر کاری ممکن است؟
نیروی چرای شما همان چیزی است که باعث می شود بتوانید به کارهای خسته کننده پیش پا افتاده و پرزحمت بچسبید. همه چگونگی های بی‌معنی خواهند بود اگر چراهای شما به اندازه کافی قدرتمند باشند تا وقتی آرزوها و انگیزه هایتان را درست انتخاب نکنید، هر راه جدیدی را که برای بهتر کردن زندگیتان جستجو می کنید رها خواهید کرد. اگر نیروی چرایتان، آرزوهایتان به اندازه کافی قدرتمند نباشد و ثبات تعهدتان به اندازه کافی قوی نباشد، شما هم مثل همان آدم‌هایی می‌شوید که اول سال برای سال پیش رو نیت انجام کاری خاص می‌کنند ولی خیلی زود تسلیم می‌شوند و برمیگردند. و به بیخیالی و بی‌توجهی در انتخاب‌های بد اجازه دهید این موضوع را با یک مثال برایتان روشن‌تر کنم. اگر تخته‌ای به عرض 25 سانتی متر و طول 3 متر را روی زمین می‌گذاشتم و می‌گفتم اگر از روی این تخته عبور کنید $20 به شما می‌دهم، آیا این کار را می‌کردید؟ این یک کار ساده و پولی بی درد سر است. چه می شود اگر همان تخته را بردارم و با آن پلی بین 2 ساختمان 100 طبقه بسازم؟ دیگر $20 برای عبور از روی تخته 3 متری کافی نیست و حتی این کار ممکن هم به نظر نمی رسد. درست است؟ احتمالاً به من نگاه می کردید و می گفتید نه، به هیچ وجه. با این حال اگر فرزندتان در ساختمان مقابل بود و ساختمان هم آتش گرفته بود، آیا برای نجات او از روی تخته می گذشتید؟ فوری و بدون هیچ سوالی این کار را می کردید، چه $20 در میان باشد چه نباشد. چرا بار اول که از شما خواستم از روی تخته‌ای که در ارتفاع قرار گرفته است بگذرید گفتید امکان ندارد، ولی بار دوم برای انجامش تردید نکردید؟ مگر ریسک ها و خطرها همان نیستند؟ پس چه تغییر کرد؟ چرای شما، دلیل شما برای خواستن انجام آن کار. فهمیدید؟ وقتی دلیلتان به اندازه کافی بزرگ باشد تقریباً هر کاری حاضرید انجام دهید. برای اینکه نیروی بالقوه خلاقیت و نیروی محرکه درونتان را درست فعال کنید، باید فراتر از انگیزه ها و اهداف مادی و پولی را ببینید. البته معنیش این نیست که آن محرک ها بد هستند. نه، در حقیقت آنها محرک های فوق‌العاده هستند. من متخصص اشیای زیبا هستم، اما چیزهای مادی نمی توانند واقعا قلب، روح و جرأتتان را برای مبارزه به کار بگیرند. آن اشتیاق باید از جای عمیق‌تر بیاید. حتی اگر به اهداف مادیتان برسید، به ارزش‌های واقعی یعنی خوشبختی و کامروایی دست پیدا نمی کنید. در مصاحبه هم با کارشناسان درجه 1 موفقیت آنتونی رابینز، مجله موفقیت ژانویه 2009، او گفت من بزرگان کسب و کار را دیدم که با وجود اینکه به اهداف نهاییشان دست پیدا کرده اند ولی هنوز هم در نومیدی و ترس زندگی می کنند. چه چیزی از شاد بودن این آدم‌های موفق جلوگیری می کند؟ جواب این است که آنها فقط روی رسیدن به اهدافشان تمرکز کرده اند، نه روی کامروایی. کسب دستاوردهای فوق‌العاده تضمین نمی کند به مسرت، شادی، عشق و احساس معنا برسید. این دو مجموعه مهارت همدیگر را تغذیه می کنند و باعث می شوند باور کنم موفقیت بدون کامروایی شکست است. خیلی خوب این موضوع را گفته است. به همین خاطر فقط کافی نیست تا انتخاب کنید که موفق باشید. باید عمیق‌تر از آن کاوش کنید تا انگیزه اصلیتان را پیدا کنید و قدرت‌های نهفته‌تان را فعال کنید، همان نیروی چرایتان را.
انگیزه اصلی، نقطه دسترسی به نیروی چرایتان از طریق ارزش‌های اصلی و درونی شماست که هم تعریف می‌کنند چه کسی هستید و هم این که چه می‌خواهید. ارزش‌های اصلی شما مثل قطب نمای درونی، برج مراقبت و GPS شخصی شما هستند و شبیه فیلتری عمل می‌کنند که از طریق آنها تمامی نیازها، خواسته‌ها و وسوسه‌های زندگیتان را اداره می‌کنند و مطمئن می‌شوید که شما را به مقصد مورد نظرتان راهنمایی می‌کند. تعیین و مشخص کردن کامل ارزش‌های اصلی یکی از مهمترین قدم‌ها در هدایت زندگیتان به والاترین چشم‌اندازهایتان است. اگر قبل از این ارزش‌هایتان را به طور واضح و روشن تعیین نکرده باشید، ممکن است خودتان را در حال انتخاب‌هایی ببینید که با آنچه می‌خواهید در تضادند. اگر صداقت برای شما موضوع بسیار مهمی باشد ولی با آدم‌های دروغگو مراوده داشته باشید، این یک تضاد است. وقتی کارهایتان در تضاد با ارزش‌هایتان باشد، سرانجام دچار ناراحتی و افسردگی می‌شوید. در حقیقت روانشناسان میگویند هیچ چیزی بیشتر از این که اعمال و رفتارمان با ارزش‌هایمان همخوانی نداشته باشند استرس ایجاد نمی کند. در ضمن تعیین ارزش‌های اصلی کمک می کند زندگیتان را ساده‌تر و کارآمدتر کنید. وقتی از ارزش‌های اصلیتان کاملا خبر دارید، تصمیم گیری هم راحت تر است. هر وقت با یک انتخاب روبرو می شوید، از خودتان بپرسید آیا این انتخاب با ارزش‌های اصلی من همخوانی دارد؟ اگر داشت انجامش دهید و اگر نداشت انجام ندهید و بروید و پشت سرتان را هم نگاه نکنید. در این صورت تمام نگرانی ها و تردیدهایتان از بین می رود. میدان نبردتان را پیدا کنید. مردم هم با چیزهایی که می‌خواهند داشته باشند تهیج می‌شوند و هم با چیزهایی که نمی‌خواهند. عشق یک نیروی برانگیزاننده خیلی قدرتمند است، ولی نفرت هم دقیقاً همینطور است. برخلاف نظر عموم جامعه، نفرت داشتن هم میتواند خوب باشد، مثل نفرت از بیماری، نفرت از بی‌عدالتی، نفرت از جهل، نفرت از خودبرتربینی و چیزهایی از این قبیل. بعضی وقتها شناخت دشمن آتش درون شما را شعله‌ور می کند. بعضی از بزرگترین انگیزه ها، تصمیم ها و پایداری های سرسختانه من مربوط به زمانهایی بوده اند که دشمنی برای مبارزه کردن داشتم. در تاریخ بیشتر داستان‌های تحولگونه و انقلاب‌های سیاسی در نتیجه مبارزه با یک دشمن شکل گرفتند. داوود و جالوت، آمریکا و بریتانیا، راکی و آپلو، لانس آمسترانگ و سرطان، اپل و مایکروسافت. میتوانم با هم ادامه دهم، ولی فکر میکنم متوجه منظورم شده باشید. دشمنان به ما دلیلی برای به پا خاستن با شجاعت و شهامت میدهند. نیاز به مبارزه، مهارت‌ها، شخصیت و اراده شما را به چالش میکشد. شما را مجبور می کند به ارزیابی و به کار انداختن استعدادها و توانایی هایتان. بدون وجود یک مبارزه برانگیزاننده ممکن است چاق و تنبل شویم و قدرت و هدفمان را از دست بدهیم. بعضی از مراجعان من از این موضوع نگرانند که نیروی چرای آنها از اهدافی ناشی می شود که خیلی والا نیستند. آنها احساس گناه می کنند از اینکه خواستند ثابت کنند آدم‌هایی که پشت سرشان حرف می زنند اشتباه می کنند، یا روی کسی را کم کنند که گفته است او توان انجام هیچ کاری را ندارد، یا شکست دادن یک رقیب، یا اینکه سرانجام از خواهر یا برادری که همیشه آنها را تحت سیطره خود داشته است بهتر عمل کنند. ولی واقعا مهم نیست که انگیزه تان چه باشد، البته تا وقتی انگیزه تان
قانونی و اخلاقی است، شما مجبور نیستید انگیزه‌های بشردوستانه بزرگی داشته باشید. مهم این است که کاملاً احساس برانگیختگی کنید. بعضی وقتها آن انگیزه میتواند به شما کمک کند تا از یک احساس یا تجربه منفی قدرتمند برای ایجاد یک پایان قدرتمندتر و موفقتر استفاده کنید. این موضوع درباره پیت کارول که یکی از مشهورترین مربیان راگبی تاریخ است اتفاق افتاده. وقتی در شماره سپتامبر سال 2008 مجله موفقیت با کارول مصاحبه کردیم، او انگیزه اولیه خودش را اینطور توضیح داد: در کودکی جثه کوچکی داشتم و بنابراین نمیتوانستم کارهای زیادی انجام دهم. چند سال طول کشید تا به جایی رسیدم که بتوانم با دیگران رقابت کنم. تمام آن دوران با این واقعیت زندگی می کردم که من خیلی بهتر از اینها هستم و لازم است برای اثبات آن بجنگم. کمی ناراحت بودم چون می دانستم که می توانم آدم خاصی باشم. نیاز کارول به جنگیدن بالاخره بزرگی و مهارت‌های او را نمایان کرد. در شماره مارس 2010 مجله موفقیت مصاحبه ای را با بازیگر بزرگ آنتونی هاکبز انجام دادیم. حیرت کردم وقتی فهمیدم استعداد و اراده فوق‌العاده او از عصبانیت و خشم شکفته شده بود. هاکبز اعتراف کرد دانش آموز بدی بوده و خانش پریشی و اختلال کمبود توجه بیش فعالی داشته است، آن هم در زمانی که علم روانشناسی از وجود چنین بیماری‌هایی بیخبر بود. به او لقب کودک مشکل آفرین داده بودند. هاکبز گفت من منشأ نگرانی‌های والدینم بودم. به نظر می رسید هیچ آینده روشنی در انتظارم نیست چون تحصیل و آموزش موضوعات مهمی بودند. ولی انگار من توانایی درک چیزهایی را که به آن آموزش داده میشد نداشتم. بچه‌های فامیل همه باهوش بودند ولی من احساس رنجش و خشم می کردم و فکر می کردم از طرف کل جامعه طرد می شوم و به همین خاطر خیلی غمگین و افسرده بودم. هاکبز عصبانیتش را مهار کرد. اول آن عصبانیت او را به مبارزه برای رسیدن به موفقیت در عرصه‌های خارج از علم و ورزش سوق داد. فهمید که اندک استعدادی در بازیگری دارد. بنابراین از خشمش به خاطر برچسب‌های تحقیرآمیزی که به او داده شده بود به عنوان سوختی برای تعهدش به حرفه بازیگری استفاده کرد. امروز هاکبز به عنوان یکی از بزرگترین بازیگران سینما شناخته می شود. در نتیجه شهرت و ثروتی که به دست آورده توانسته است به آدم‌های بیشماری که زیر آزار مداوم بوده اند کمک کند و علاوه بر این که از کارهای زیست محیطی بسیار مهمی حمایت می کند. با وجود اینکه انگیزه او در ابتدای کار به خاطر اهداف باشکوه و والا نبود، ولی به طور مشخص مبارزه‌اش ارزشمند بود. همه ما می توانیم انتخاب‌های قدرتمندانه داشته باشیم. همه ما می توانیم با انتقاد نکردن از شانس، تقدیر یا هر کس دیگری برای نتایجمان کنترل را به دست گیریم. این در توانایی ماست که باعث تغییر هر چیزی شویم، جای اینکه اجازه دهیم تجارب دردناک گذشته انرژیمان را تحلیل ببرند و موفقیتمان را تخریب کنند. می توانم از آنها برای تأمین سوختی استفاده کنیم که برای ایجاد تغییرات مثبت و سازنده می خواهیم. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.